7 تا نکته و تجربه خیلی منحصر به فرد توی عکاسی صنعتی که فقط زمانی میتونید اینها رو درک بکنید که سالهای سال توی این حرفه دود چراغ خورده باشید. سلام شما دوستان عزیزم، خیلی خوش اومدید به این ویدیو. در مورد 7 تا نکته ترفند تجربه عکاسی کامرشال یا صنعتی میخوام با شما صحبت بکنم که فقط زمانی میتونید اینها رو درک بکنید که خودتون یا سالها توی این کار بوده باشید و تجربه های تلخی رو کرده باشید، چون عموما هم تجربه های تلخی هن. یا اینکه از تجربه داران این حرفه پرسیده باشید و اونها به شما گفته باشن. ولی خب من الان در موردشون میخوام با شما صحبت بکنم. قطعا به دردتون میخوره، چون باعث میشه که هم ضرر مالی کمتری داشته باشید توی این هیته و هم نظر روحی و روانی و اعصابتون اتفاقات بدتر کمتری براتون بیفته. مورد اول در مورد کپی رایت هست. یه خاطره رو میخوام بگم برای چند سال پیش. خب اون موقع در موردش صحبت نکردم، ولی الان فکر میکنم بشه در موردش صحبت کرد. چیز خاصی هم البته نیست. اگه آموزش‌های خیلی قدیمی منو نگاه کرده باشید در مورد عکاسی صنعتی، توصیه‌ای که به کسانی که میخوان عکاسی صنعتی رو شروع بکنن، یه توصیه من همیشه میکردم، گفتم آقا شما اول کارتونه، نمونه کار ندارید، مشتری هم ندارید، خب چیکار بکنید؟ برید تو خونه‌تون بگردید ببینید چه وسیله‌ای پیدا میشه، از این شروع کنید عکس گرفتن. زاویه‌های مختلف، نورپردازی‌های مختلف، ریتاچ‌های مختلف و اینو به عنوان نمونه کار توی پیجتون شیر بکنید. خب مشکلی هم نداره، یعنی هنوز هم من با این موضوع کاملا موافقم که برای پیدا کردن نمونه کار، برای دست و پا کردن نمونه کار باید برای اولین بارها باید خودمون بگردیم چیزایی پیدا بکنیم. ولی یه داستانی که پیش اومد این بود، یه بار یه بنده خدایی به من دایرکت داد، یه خانومی بود، دیدم داره هرچی از دهنش در اومده داره میگه. حالا داستان از چه قرار بود؟ این بنده خدا طبق آموزش من رفته بود جلو، یه چیزی پیدا کرده بود، عکس گرفته بود، یه برند معروفی بود، یادم نیست دقیقاً چی. بعد توی اینستاگرام اینو شیر کرده بود، اون برنده اومده بود براش کپی رایت زده بود و اینستاگرام عکسشو پاک کرده بود، بهش هم اخطار داده بود که اگه یه بار دیگه این تکرار بشه ما اکانتت هم میزنیم پاک میکنیم. و خب اون موقع من اینو نمیدونستم بحث کپی رایت انقدر داستان داره، ولی خب الان ما میدونیم دیگه. بنابراین اگر خواستید از خودتون نمونه کاری رو شیر بکنید، حواستون باشه که اون لوگوی اون برند معلوم نباشه توی کارتون، یا مثلا با یه زاویه عکس بگیرید که لوگوی معلوم نباشه، یا از یه برندی استفاده بکنید که خیلی معروف نباشه، یا با فتوشاپ یه جوری کاری بکنید خیلی راحت پاک کردن یه لوگو. خلاصه که حواستون به این داستان کپی رایت باشه که داستان نشه براتون. مورد دوم یک تله‌ای هست، من شخصا بهش میگم تله نمونه کار اختصاصی. یک روش کثیفی هست که بعضی از کارفرمایان نامحترم متاسفانه انجام میدن. بسیار کار بدیه، ولی خب تا حدودی متداوله. چیه داستانش؟ من خودمو میذارم جای یک کارفرمای نامحترم. من رفتم یک موس وارد کردم از خارج میخوام بفروشم، یک خودکار وارد کردم میخوام بفروشم و یک دفتر وارد کردم میخوام بفروشم. از هر کدوم مثلا 5 تا عکس میخوام، 3 تا جنس دارم، از هر کدوم 5 تا 15 تا. عددا الکیه ها، یعنی فقط میخوام مثال رو بزنم. میام چون نمیخوام اصلا پول مولم بدم بابت عکاسی، میام یک ترفند کثیفی میزنم، میام به عکاس شماره 1 پیام میدم، میگم که آقا سلام علیکم، حال شما چطوره، خوب هستین؟ من نمونه کارهای شما رو دیدم، حالا ندیدم و دارم دروغ میگم، من نمونه کاراتون رو دیدم، خیلی خوبه، خیلی قشنگه، ما میتونیم با هم همکاری داشته باشیم. طرفم میگه آره دیگه بفرمایید، من فاکتور براتون صادر بکنم، چی میخواید، چند تا میخواید اینا. میگم اوکیه ها، ولی اگه اشکالی نداره ما روی محصول خودمون یه چند تا نمونه کار ببینیم. طرفم اگه تجربه نداشته باشه میگه باش، من این موضوع براش میفرستم، میگم اگه بشه مثلا 5 تا نمونه برای من بفرستید که من اینو با مدیرمون نشون بدم، ما خیلی بعداً پروژه های زیادی رو با هم داریم. اون عکاس ساده دلم، نمیگم ساده دل، بی تجربه، چون بی تجربه بودن عیب نیست برای شروع کار. اون عکاس هم میاد این عکس‌ها رو میگیره برای من میفرسته، ما هم حاجی مکه میریم و دیگه پیدامون نمیشه. حالا من به عکاس شماره 2، به عکاس شماره 3، به عکاس شماره 4 و تمامشون همین پیامو دادم، از هر کدومم 4-5 تا نمونه عکس گرفتم. من آدم شارلاتانی میمونم
100 تا نمونه عکسی که 1 ریال بابتش پول ندادم. و این ترفندیه که نمیگم خیلی‌ها، بعضی‌ها منصف باشیم، این ترفندیه که بعضی‌ها متاسفانه انجام میدن و با 0 ریال کلی نمونه کار عالی و مشتی میزنن به جیبشون. و بحث شکایت و نمیدونم حق مؤلف و اینام که مطرح بشه، خب اولا پیگیریش سخته، کسی هم اگه بخواد بره پیگیری کنه تهش پولی بهش میدن دیگه. خیلی هم حوصله اینو ندارن، میگن حالا 4 تا عکس بوده ارزشش رو نداره. بنابراین مراقب این باشید که اگر کسی نمونه کار اختصاصی ازتون خواست مشکلی نداره، ولی بابت همون هم شما باید یک فاکتوری براش صادر بکنید و بابت همون هم پول بگیرید. اگر نخواست پول بده، قطع به یقین همین کیس شارلاتانیسمی هست که برای شما توضیح دادم. این هم از مورد دوم. نکته سوم اینه که ما برای عکاسی کامرشال نیاز به دوربین خیلی عجیب غریب و رده بالایی واقعیتش اینه که نداریم. یک دوربینی که فول فریم باشه، حالا اینو میگم فول فریم باشه، و یک لنز مناسبی که شارپنس خوبی داشته باشه و خطاهای زیادی نداشته باشه، کار ما رو کاملا برای عکاسی کامرشال راه میندازه. چرا؟ ببینید دوربین ها یکی از دلایلی که قیمتشون بالا میره امکانات جانبی هست که اضافه میکنن به خودشون، مثلا عکاسی پیاپی یا مثلا آیزو خیلی بالا یا خیلی یاهای دیگه. در مورد لنز ها هم همینطوره. مثلا یک لنزی دیافراگمش f1 و 2 باز میشه. خب من چقدر احتمال داره توی عکاسی کامرشال که تو محیط استودیویی دارم میگیرم با f1 و 2 بخوام عکاسی بکنم؟ خیلی کمه احتمالش. عموما دیافراگم های بسته استفاده میکنم. من چقدر احتمال داره با دوربینی که مثلا 30 فریم در ثانیه سرعت عکاسی پیاپیش هست بخوام عکاسی بکنم؟ خیلی کمه، چون همه چی کنترل شده است. من یه عکس میگیرم، بررسی میکنم، اگه خوب نبود دوباره یه عکس میگیرم، 100 تا عکس نمیگیرم چون همه چیز ثابته. بنابراین این امکان هم به کارمون نمیاد. یا مثلا دوربینی که آیسو خیلی بالایی رو ساپورت میکنه، من همه المان‌های استودیویم رو با شرایط ایدئال درست کردم، نیازی ندارم که آیسوی دوربینم رو بالا ببرم. نور هست، همه چیز هست و به هر کدوم از امکانات جانبی دوربینا که بخوایم نگاه بکنیم میبینیم که ما اصلا نیازی نداریم توی عکاسی صنعتی بهشون. به همین دلیل من توصیه میکنم یک دوربین فول فریم مناسب با یک لنز مناسبی رو خریداری بکنید. بقیه پولتون رو برید تجهیزات نور بخرید، خیلی خیلی بهتر خواهد بود برای عکاسی کامرشال شما. مورد 4 اینه که تک تک مراحل اون شوتینگ سشن عکاسیتون رو با اون مشتریتون، با اون کارفرماتون چک بکنید، خیلی بهتره. بذارید یه مثالی رو بزنم. مثلا یک کارفرمایی میاد میگه من میخوام از این میکروفون برام عکاسی بکنی. من یه ایده هایی تو ذهنم دارم، میگم اوکی من اینو عکاسی میکنم، عکسای نهایی رو به شما میدم که تایید بکنید. خب بعد عکسمو میگیرم، کلی ایده خرجش میکنم، کلی دکور میچینم، کلی سعی و خطا میکنم، کلی تست شوت انجام میدم، نورهای مختلف، زاویه‌های مختلف، ریتاچ های بسیار بسیار طولانی و طاقت فرسا. تهش به طرف نشون میدم، بعد طرف میگه که خیلی خوبه ها، ولی مثلا میشه این میکروفون رو به جای اینکه اینجا بذارید. خب معنی این حرف چیه؟ یعنی همه چیز دوباره از اول. و شما بعد از چند بار تجربه این داستان تخت به خودتون میبینید که آقا من یک شوتینگ عکاسی برگزار میکنم، پول یک شوتینگ رو دارم میگیرم، اما 10 بار دارم این کار رو تکرار میکنم، 5 بار دارم این کار رو تکرار میکنم. و داستان از چه قراره؟ داستان از 2 قراره. یک اینه که مشتری ها و مردم کلن عادت دارن برای اینکه دیگران فکر نکنن اینا بی سوادن و چیزی حالیشون نیست، یه چیزی از خودشون میخوان بگن، یه حرفی میخوان در بیارن. یعنی اون مشتری شما احساس میکنه تو اون لحظه که اگر من بگم مثلا این میکروفون جاشو بذار این ورتر، یا مثلا اون گلدون رو توی دکور ببر اون ورتر، یا باشه یا نباشه، اگر این رو بگه من فکر میکنم که ماشاءالله چه آدم داناییه. در صورتی که یک عکاس حرفه‌ای به راحتی از کوچکترین نظر مشتریش میفهمه که این آدم حالیش هست یا حالیش نیست.
خب پس مردم میخوان نظرشون رو بدن که حالا مثلا اینطوری نباشه که بیچون و چرای پروژه رو قبول کرده باشه. متاسفانه این فرهنگ کاری احمقانه ما ایرانی هست، هیچ جای دفاعی هم نداره. و دلیل دومش هم یعنی مورد دومی که میخوام در موردش بگم اینه، راه حل چیه؟ راه حل خیلی ساده است. شما تو هر مرحله نظر مشتریتون رو بگیرید، یعنی باش چک بکنید. مثلا طرح ذهنی میاد تو ذهنتون که مثلا من میکروفون رو بذارم اینجا، یه نور فلان اینجا، یه نور بیسار اونجا، مثلا یه گلدون همون پشت. اینو رو کاغذ بکشید برای طرف بفرستید که تایید بکنه که از دید اون همه چیز با هماهنگیش رفته باشه جلو، که در نتیجه وقتی پروژه رو میبینه بگه خب این پروژه‌ایه که من تاییدش کردم، پس دیگه حرف الکی و چرت و پرت و مفت به شما نمیزنه. ایده‌تونه که تایید کرد، یه تست شات میگیرید براش میفرستید، میگید بیا ببین نظرت چیه، یه نظراتی برای خودش میگه، شما هم الکی تایید میکنید و انجام میدید. کار خودتون رو بکنید و بالاخره کار تخصصی خودتون رو بعد انجام بدید، شما بهتر میفهمید نسبت به اون، خب چون تخصص شماست. ولی اینکه تو تک تک مراحل نظر طرف رو بخواید، این باعث میشه که بعداً ایده های چرت شاذ دریوری تحویل شما کسی نده. حالا من یه مقداری ادبیاتم تند هست به خاطر اینه که لاین کاریمو من بیشتر به سمت آموزش شیفت دادم دیگه. خودم خیلی با این تایپ مشتری‌ها سر کار ندارم که حالا مثلا نگران باشم الان یه مشتری اینو میبینه مثلا درآمدم کم میشه. نه، من دیگه لاین کاریم بیشتر روی بحث آموزش هست، توی بحث عکاسی برای راحت میتونم صحبت بکنم در مورد این داستان. اینم مورد چهارم. میگم احساس میکنم ویدیو داره طولانی میشه، ولی خب به نظرم اشکال نداره. رو دور تند ببینید ولی کاملا میارزه. مورد پنجم، به نگفتن عادت بکنید و از سر ضعف چیز رو توضیح ندید. دو تا مورد مختلفه ولی گفتم زیر مجموعه مورد 5 در موردش با هم صحبت بکنیم. بذار اول در مورد توضیح ندادن از سر ضعف بگم داستان چیه. یه رفیقی داشتیم این چند سال پیش، میخواست با یه پزشکی کار بکنه، پزشک زیبایی بود. بعد با هم چونه میزدن و اینا. پزشک با اینکه خیلی پول در می آورد ولی خب نمیخواست پول زیادی بده، یعنی پول خیلی کم میخواست بده. این رفیق ما برگشت گفت که یعنی از یه راه اشتباهی وارد مذاکره با اون بنده خدا شد. گفت آقا جان شما ببین الان روزی چند نفر دارن میان توی مطبت. حالا دقیقاً تخصصش هم میگفتم پزشک زیبایی دیگه خودم کم حافظم میشه. گفت الان این همه آدم روزی دارن میان مطبت، شما روزی 2 تا عمل بکنی ان تومن داری در میاری، یعنی نمیخوای به ما اینقدر پول بدی؟ از یه راه اشتباه، از یک توضیح از سر ضعف وارد شد برای مذاکره با اون دکتره. و فکر میکنی دکتر چیکار کرد؟ شروع کرد آه و ناله، بابا ما هم در نمیاری، ما همه رو مالیات میدیم، الان اینجا اجاره است، من خونم آب برداشته، زنم مریضه، بچه‌م شوشیه، اینطوری. و اون پروژه برای اون بنده خدا فکر نمی‌کنم به جایی هم رسیده باشه تا جایی که باهاش صحبت کردم چند سال پیش. این میشه توضیح از سر ضعف، یعنی تو رو خدا به من پول بده، تو داری پول در میاری چرا نمیخوای به من بدی؟ این میشه توضیح از سر ضعف. کار درست چیه؟ شما قیمت خودتون رو دارید، اگر قبول کرد که کرد، اگر نکرد نه. اینم قسمت دومش، نه، به نگفتن عادت کنید. آقا ما میتونیم با هم همکاری بکنیم، من قیمتم اینه، این خدماتم میتونم ارائه بدم. مشتری به شما میگه والا ما اینقدر بودجه‌مون نیست، ما اینقدر میتونیم بدیم. نه متاسفم نمیتونیم با هم همکاری بکنیم، روز خوبی داشته باشید. تموم شد و رفت. و اینو من به شما بگم، تعداد نهایی که یک عکاس کامرشال حرفه‌ای میگه بیشتر از تعداد بله هاییه که میگه. شما دارید تایمتون رو سیو میکنید، اعصابتون رو سیو میکنید، تجهیزاتتون رو دارید سیو میکنید و این نگفتن رو یاد بگیرید و سر ضعف هم چیزی رو توضیح ندید. یعنی اصلا نیازی نیست که توضیح بدید. بابت شیوه قیمت گذاریتون توضیح دادن کاملا اشتباه هست. یک نرخی رو داشته باشید، روی همون قاطعانه کارتون رو انجام بدید. مورد ششم خیلی مورد مشتیه، یعنی قشنگ دلخنک کننده است. میگه که جلوی مشتری که برگشته هرگز کوتاه نیاین و گرونتر هم باهاش حساب بکنید. میگم من چون خودم فیلد کاریمو تغییر دادم خیلی راحت میتونم این حرفا رو بزنم. قطعا اگه چند سال پیش بود این حرفا رو نمیزدم بهش.
یه ماجرایی رو تعریف بکنم از یکی از دوستان خودم که اصلا در مورد عکاسی هم نیست. یه دوستی داشتم و دارم، این تو کار SEO بود، Search Engine Optimization، بهینه‌سازی موتور جستجو برای وبسایت و اینا. یعنی شما تو اون کیوردی که میخواید اینو توی گوگل میاره بالا که نتایج بالاتری داشته باشید، کلیک خورتون بیشتر باشه. یه پروژه SEO داشت یا نمیدونم طراحی سایت داشت، دقیق یادم نمیاد. میره مشتری میاد پیشش میگه که من مثلا انقدر میگیرم، انقدر ان تومن میگیرم. بعد مشتری میگه برو بابا، من اصلا اهل این پولا ندارم به کسی بدم. میره و به یک کسی دیگه میده با تقریبا 1/10 قیمت. اون آدم ناشی که قطعا ناشی بوده دیگه، با 1/10 قیمت پولو گرفته بوده، پروژه رو انجام میده، به بدترین شکل ممکن گند میزنه و اون کارفرما قاعدتا اصلا راضی نمیشه دیگه. میره پیش یکی دیگه، اونم گند میزنه، میره پیش یکی دیگه، اونم گند میزنه. دوباره بعد از 2 بار سعی و خطا 3 بار پیش آدمای دیگه رفتن، برمیگرده پیش این رفیق ما. یا آقا تو رو خدا یه کاریش بکن. این رفیق ما خودشو میذاره تاقچه بالا. نه من وقت ندارم، نمیتونم. اونم میگه آقا نکن، من کار دارم، من فلانم. از اون اصرار، از این انکار، آخرش هم نزدیک با کلی منت و عز و التماس با 1.5 برابر قیمتی که اون اولش گفته بود حاضر میشه که پروژه رو انجام بده. این سزای مشتری هست که به شما اعتماد نداره و میخواد با دوز و کلک هر طوری شده قیمت کمتری رو بده. و کلا این آدمایی که همیشه به پول نگاه میکنن و میخوان هر طور شده پول کمتری بدن، همیشه بدترین نام سرشون میاد توی بیزینس. من بارها و بارها با چشم خودم دیدم، توی کار کردم با خودم دیدم، توی دوستانم، آشناهام، خیلی جاها دیدم کسایی که فقط به پولش فکر میکنن و میخوان با زرنگ بازی هر طور شده پولشو کمتر بدن. خلاصه اگر این داستان برای شما پیش اومد، نه تنها کوتاه نیاید، منت هم بذارید، گرونتر هم اگر میشه حساب بکنید. حالا نمیگم نامردی بکنید و مثلا چه میدونم بحث تورم اینا پیش میاد یا بحث قیمت ارز و پول ملی پیش میاد، چون همه چی داره هر روز گرونتر میشه. شما به راحتی میتونید این رو بهونه بکنید که دلار گرونه، من با این قیمت کار میکنم. و به این جور آدما به نظر من نباید رحم کرد. یعنی اگر حتی پلن تخفیفی هم دارید برای بعضی از مشتریای خودتون، به هیچ عنوان به این جور آدما بعد از اینکه برگشتن نباید تخفیف بدید. باید درس عبرتی باشه براشون در مورد شما که یاد بگیرن دیگه این کار رو نکنن. ضمن اینکه شما هم نباید تاوان خساست نفر دیگر رو پرداخت بکنید. این هم از مورد 6. مورد 7 یه موردیه که هنوز که تو همین الان که تو فیلد آموزشم هستم کاربرد داره. میگه که مشتری هایی که واقعا بالقوه‌ن و مشتری شما، یعنی دست به نقدن و میخوام پولو پرداخت بکنم، معمولاً کمتر سوال میپرسن یا اصلا سوال نمیپرسن. زنگ میزنه سلام، من یه همچین جنسی دارم، ان فریم دارم، قیمتتون چقدره، شرایطتون چه جوریه، شما هم قیمتو میگید، اوکی من جنسو میفرستم، پیش پرداخت رو بگید که واریز بکنم، تمام. اکثر مشتری ها اینطوری هن. مشتری های حرفه‌ای که دقیقاً میدونن چی میخوان. این آدم‌ها که انقدر سریع کار میکنن آدمای پپی نیستن، آدمای خیلی ساده لوحی نیستن، آدمایی هستن که دقیقاً میدونن دنبال چه خدمتی هن، از قبل شما رو بررسی کردن. یعنی فکر نکنید که اولین بارشون رو با شما مواجه شدن، بررسی هاشون رو کردن، اون لحظه قیمت رو چک میکنه و ببینه هستی نیستی، چجوریه، اویلیبل بودنتون رو چک میکنه و اینا. و توی فیلد آموزش هم همینه. یعنی خیلی وقتا پیام که من دریافت میکنم توی اینستاگرام، حالا توی تلگرام دوستان جواب میدن، توی اینستاگرام خودم نگاه میکنم پیام ها رو. اگه میبینید پیام میدید توی اینستاگرام جواب داده نمیشه، به خاطر اینکه خودم معمولا چک میکنم توی تلگرام پیام بدید. البته اون اکانت پشتیبانی دوره ها هست. خیلی وقتا من پیامی رو میبینم کسی در مورد دوره‌ای سوال داره، با خودم میام شرط بندی میکنم.
سر هیچی ها، یعنی مثلا میگم خودم به خودم پول میدم یا فلان، نه، با خودم این شرط بندی میکنم سر تجربه. میگم که این آدم مثلا من 2-3 تا جمله ازش شنیدم، 2-3 تا پیام داده، میگم این عمرن بخواد دوره بخره. و خیلی جالبه اکثر مواقع هم درست در میاد، چون طبق تجربه شما وقتی که با تعداد آدم‌های زیادی سر و کله بزنید واقعا میفهمی که کی مشتریه کی مشتری نیست، کی واقعا سوالی داره که براش چالش شده و اگر اون چالش حل بشه بلافاصله پرداخت رو انجام میده، و کی فقط دنبال مسخره بازی و نمیدونم هر طور شده یه تخفیف بگیرم، و تو پرانتز تخفیف هم میگیرن خرید نمیکنن، اینو بدونید، کی دنبال اینه کی دنبال اونه. و شمایی که توی عکاسی کامرشال میخواید وارد بشید خیلی راحت بعد از یکم سر و کله زدن با چند تا از مشتری هاتون اینو متوجه خواهید شد که مشتری های بالقوه شما، کسانی که راحت تر میخوان پرداخت بکنن، کمترین میزان سوال رو میپرسن، کمترین میزان استکاک رو با شما دارن. بنابراین اگر دیدید یه نفر خیلی داره سوال میپرسه، خیلی داره شرایط رو بررسی میکنه، خیلی مثلا احتیاط داره میکنه، دست به عصا داره راه میره، بدونین از توی این آدم مشتری برای شما در نمیاد. اگه دوست دارید جوابش رو میتونید ندید. اگه چند سال پیش از من سوال میکردن که آقا جواب اینجور آدم‌ها رو بدیم ندیم چیکار بکنیم، میگفتم خب انسانیت، نمیدونم مردم بالاخره پیام دادن اینا، ولی راستش رو بخواید الان نه دیگه. من میگم که ما هر چقدر کمتر اعصاب خودمون رو خورد بکنیم در ارتباط با دیگران بیشتر برنده هستیم. به همین دلیل میگم میتونیم اینطوری بشناسیم مشتری‌های بالقوه خودمون و مشتری‌های فیک خودمون رو، که اگر حالا خواستیم میتونیم جواب بدیم، جواب ندیم، یا اونطور که باید توی پاسخ دادن وقت بذاریم یا وقت نذاریم. میدونم موضوع ناراحت کننده به بعضیا برمیخوره، ولی خب بالاخره بیزینسه، قرار ما منشی نیستیم که بخوایم به همه پاسخگویی بکنیم، بالاخره وقت ما محدوده. اینم از مورد هفتم. قطعا تایم ویدیو طولانی شد، ممنونم که تا اینجا گوش کردین به صحبت‌های من. اگه سوالی، تجربه شخصی، چیزی دارید حتما توی کامنت ها برام بذارید، مخصوصا اگه تجربه شخصی دارید، که شاید من حتی قسمت دوم این ویدیو رو هم برای شما ضبط بکنم. داشتم فکر می‌کردم این 7 مورد به ذهنم رسید از چیزایی که تو ذهنم بود. اگر چیز دیگه به ذهنتون میرسه دریغ نکنید، برای دوستان دیگه‌تون هم قطعا مفید خواهد بود. صحبت دیگه ای ندارم و موفق باشید.